بسم الله الرحمن الرحیم. در جستجوی هویت، امامیه و مذهب اسماعیلیه. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. صفحه 69. افسانه فداییان. این توهم مغرضانه و ابلهانه که توسط برخی از مورخین مغولی و عباسی و نیز متأخرین اروپایی دامن زده شد که گویی حسن صباح این قدرت عظیم روحی را از طریق مواد مخدر و مصرف حشیش کسب کرده و مریدانش را نیز به واسطه حشیش شستشوی مغزی می‌داده و مبدل به قهرمانانی افسانه‌ای بر او این تن نموده است، یکی از واضح ترین دلیل حماقت ذاتی همه این مورخین است. چرا که لااقل امروزه به تحقیق و تجربه ثابت شده است که مصرف حشیش و داروهای روانگردان که مشتق از حشیش هستند نه تنها مصرف کننده را قهرمان و پهلوان و رو این تن نمی کند، بلکه اتفاقا موجب انحلال اراده و شعور و شجاعت می شود و مولد انواع وسواسها و تردیدها و هراسهایی جنون‌آمیز است. و بزدلی و دریوزگی و چاپلوسی یکی از ویژگی های همه مصرف کنندگان آن می باشد. نام حشاشین که یکی از عناوین عامیانه داروسازان و داروفروشان دورگرد اسماعیلی در دوران حسن صباح بود، بهانه‌ای لغوی برای دامن زدن به این اتهام ابلهانه گردیده، در حالی که حشیش در فرهنگ ایرانی به هر دارو و مسکنی اطلاق میشد و حشاش هم به داروسازان و داروفروشان گفته میشد. و امروزه هنوز هم مخصوصا در استان مازندران و سمنان این واژه به معنای مذکور در مردم کاربردی روزمره دارد و مثلا به آدمهای رنجور که مستمرا دارو مصرف می کنند حشیشی گفته می شود. و اما به روایتی و حتی به نقل از خود حسن صباح حدود 70,000 فدایی تربیت شده بودند که کل زندگیشان ایمان و اعتقادشان بود که تحت رهبری حسن صباح پدید آمده بود. بسیاری از جوانان و مخصوصاً طلبه های حوزه های علمیه که تحت تعالیم داعیان مخفی حسن صباح بودند برای فدایی شدن داوطلب می شدند و به قلعه های مخصوص که تعلیم و تربیت ویژه علمی و دینی و نظامی و کماندویی را به این داوطلبان عرضه می کرد ارسال می شدند و چند سال به طور فرشرده و شبانه روز تعلیم و تربیت می یافتند و انواع ریاضت ها را به جان می خریدند و مبدل به انسانهایی رو این تن می گشتند که در کل تاریخ بشری مشابه چنین جوانانی گزارش نشده است. این مراکز تعلیم فدایی که تقریبا در همه قلاهای صدگانه حسن صباح وجود داشت تعدادی از نخبگان را برای مدارج عالیتری معرفی می کرد و به یکی دو قلعه خاص فرستاده می شدند که محل تربیت فداییان مطلق بود. یکی از مهمترین مراکز تربیت فدایی مطلق قلعه طبس در نزدیکی شهر طبس در خراسان بود که تحت فرماندهی یک داعی حیرت آور به نام شیرزاد قهستانی بود و دارای شخصیتی بسیار شبیه حسن صباح بود. داستان مقطوع النسل ساختن یا اخته نمودن فداییان مطلق در قلعه طبس نیز از جمله افسانه های مربوط به نهضت حسن صباح می باشد و به راستی تا کنون درستی یا نادرستی آن محقق نگشته است. ولی اگر این داستان واقعیت داشته باشد اتفاقاً بر عظمت و قداست و میزان اخلاص این جوانان دلالت دارد و نیز قدرت روحانی حسن صباح بر مریدانش. به لحاظ دینی و شرعی نیز امری بیشتر از عملیات انتحاری نمی باشد، همانطور که این مسئله در قرآن کریم هم به وضوح ذکر شده است که اگر خداوند به مؤمنانش امر به کشتن نفس خود نماید فقط اندکی اطاعت می کنند. این نفس کشی در یک معنا می تواند مترادف مقطوع النسل نمودن خود و کشتن شهوت جنسی در خیشتن باشد که هسته مرکزی نفس پرستی و دنیا پرستی بشر است.
در دوره‌ای که خلفای بنی عباس و شاهان سلجوقی برای نابود سازی نسل شیعیان از هیچ جنایاتی دریغ نداشتند، تعدادی از جوانان مؤمن از دنیای خود می‌گذشتند تا مابقی شیعیان بتوانند به روی زمین باقی بمانند و نسلشان بر نیفتد. در زمانی که شیعه و علوی بودن مترادف با مرگ و نیستی بود، اقدام به چنین عملی ایثارگرانه خیلی هم حیرت آور و خلاف شرع نمی توانست باشد. همانطور که طبق قانون عقل و شرع یک انسان می تواند به هنگام گرسنگی که جانش را تهدید می کند لاشه مردار و حیوانات حرام گوشت را هم بخورد. شیعیان در آن دوران مواجه با نابودی حتمی نسل و دین خود بودند و درست به همین دلیل به امر حسن صباح همه شیعیان و پیروانش تقیه می کردند و دین و اعتقاد خود را ظاهر نمی ساختند و ایمان امری کاملا قلبی بود و لذا مشهورترین نام پیروان حسن صباح هم باطنیه بود. شرایط زندگی شیعیان در آن دوران به مراتب مرگبارتر از شرایط زندگی مردم فلسطین در اسرائیل بود. اعراب فلسطین امروزه اگر علنا با حکومت اسرائیل منازعه نکنند، لااقل می توانند جان خود را حفظ کنند. ولی شیعیان آن دوران محکوم به نابودی نسل بودند و بخش عظیمی از خزائن بنی عباس و سلاجقه مصروف نابودی نسل شیعیانی بود که در میان عامه مردمان به ملاحده یا ملحدان معروف شده بودند. به امر خلفای بنی عباس و خواجه نظام الملک بر بالای همه منبرها نخستین کسانی که لعن می شدند ملاحده بودند، یعنی شیعیان پیرو حسن صباح. آخوندهای تحت حمایت خواجه نظام الملک شبانه روز در بلندگوهای مساجد مشغول لعن ملاحده بودند و کشتن هر ملحدی را مترادف با رستگاری در دنیا و آخرت معرفی می کردند. این تبلیغات عیناً تکرار وصفی بود که قبل از اسلام درباره مانویان و مزدکیان رخ داد که مذهب آنان را آیین اشتراک جنسی و زنای با محارم معرفی می کردند. و این در حالی بود که ملکه ایران یعنی ترکان خاتون بخش عظیمی از بودجه کشور را فقط صرف فاسقان خود می نمود و لشکری از غلامان عرب تحت فرمان شخصی خود او بودند که جملگی در حکم حرم سرای او محسوب می شدند. و هر ساله جناب وزیر یعنی خواجه نظام الملک یک بودجه مخصوص به ترکان خاتون اختصاص میداد که به مصرف همین امور می رسید. انوشیروان عادل نیز در حالی که یک حرمسرای 12,000 نفری داشت مزدکیان را به اتهام زنا قتل عام می نمود و از کله کودکانشان مناره می ساخت و آتش موبدان را در آن فروزان می کرد تا بر فر ایزدیش بیفزاید. خواجه نظام الملک نیز که 200 پارچه آبادی داشت در حالی که روستازاده‌ای رعیت بیش نبود برای نجات اسلام امر به قتل عام کودکان ملاحده می‌فرمود تا نسل کفر برافتد. اگر شرایط مرگباری که شیعیان آن دوران را مواجه با نابودی کامل ساخته بود درک و احساس کنیم، آنگاه عملکرد حسن صباح و فداییان او چندان هم افسانه‌ای نمی آید و حسن صباح انسانی قسی القلب به نظر نمی رسد. حسن صباح کسی بود که یکی از داعیان فریب خورده‌اش را که قصد مسموم نمودن او را کرده و دست به کار نیز شده بود به قتل نرساند و فقط محبوس کرد تا به خود آید و توبه نماید. عطوفت و جوانمردی حسن صباح با لشکریان شکست خورده سلجوقی که به اسارت آمده بودند تا آنجا بود که بسیاری از افسران در علموت ماندند و ایمان آوردند و مابقی هم که آزاد شدند بسیاری به مذهب صباح گرویدند و در سپاه سلجوقی برای علموت گزارش می‌فرستادند. سیمای سبوعانه و قسی القلبی که از حسن صباح ترسیم شده است
دست پرورده بنی عباس امام کش و ترکان غارتگر مال و جان و ناموس ایرانیان و مورخین مزدور هولاکوخان و نیز مستشرقین مغرض اروپایی می باشد. فداییان حسن محصول محبت و خشوع خارق العاده او بودند، نه محصول حشیش و پول. همه پیروان او در حکم فرزندانش بودند و به آسانی با همگان رابطه برقرار می نمود و هر جوانی می توانست به دیدار او برود و از او مسئله بپرسد. همه فداییانش به هنگام اقدامات انتحاری نام او را بر زبان می راندند و نه نام خلفای فاطمی را. هیچ کدام از این فداییان حقوقی دریافت نمی کردند و جملگی کارگران و دهقانان ساده بودند. سازمان حسن صباح نخستین سازمان راستین فداییان خدا و خلق بود. هنگامی که نامه‌های اتمام حجت حسن صباح به همراه یک خنجر در رختخواب شاهان و وزرا و امرای سلجوقی و عباسی مشاهده میشد، آنان دیگر فداییان را موجودات زمینی نمی‌دانستند، بلکه جادوگران و یا اجنه می‌پنداشتند که به صورت روح بر کاخهایشان وارد می شدند. بدون تردید بی وجود حسن صباح و نهضت و فداییانش در آن دوره سیاه تاریخ اسلام، نسل شیعیان بر می افتاد. حسن صباح ناجی قطعی مذهب امامیه و شیعیان جهان بود، چرا که در آن دوران جز خلفای عباسی که کمر همت به نابودی شیعه بسته بودند و سلاجقه را نیز به خدمت تام گرفته بودند و جز امامان قلابی فاطمی هیچ حکومت و ادعای مسلمانی نبود و اینان نیز جملگی دجالانی ضد اسلام و ضد امامت بودند که تحت عنوان دفاع از سنت محمد و امامت علی بنیاد دین و اسلام را برمیکندند. در چنین دورانی فقط حسن صباح بود که اسلام و تشیع و ایرانیان را از نابودی حتمی نجات داد. حسن صباح بنیانگذار اسلام انقلابی و جنگ چریکی و انقلاب عرفانی در ایران زمین و بلکه کل جهان محسوب می شود که توانست نهضت خود را مبدل به امری اجتماعی سازد و روح و پیام این نهضت را در کل تاریخ بشر جاری سازد و به ودیعه گذارد. قیامت علموت. قیامت و مهدویت دو موضوع مشترک و محوری همه مذاهب الهی می باشد که در عین حال رابطه ای مستقیم با همدیگر دارند و آن مسئله ناجی و رستاخیز است. ولی در هیچ مذهبی چون اسلام این دو موضوع دارای اهمیت و محوریتی شدید نیست و این امر در مذهب امامیه به اشدش حضور یافته است، چرا که دین محمد صلی الله که ختم در امامت گردیده دین آخر الزمان یعنی مذهب قیامت است و این یک واقعی وجودی و جهانی در نفس بشریت و بلکه ذات طبیعت است و نه صرفاً امری اعتقادی که مختص مسلمانان و شیعیان باشد. و اما این امر در میان فرقه های امامیه فقط در اسماعیلیه است که مورد توجهی در خور قرار گرفته است و نیز در رهبران و متفکران اسماعیلیه هم هیچ کس این مسئله را چون حسن صباح مورد ملاحظه‌ای محوری قرار نداده و اساس نهضت خود نساخته است. بدین لحاظ بایستی در میان مسلمین حسن صباح را قیامتی ترین مسلمان و شیعیان تاریخ دانست، یعنی مسلمان ترین و امامیه ترین و قرآنی ترین مسلمان، چرا که فقط در کتاب قرآن است که مسئله قیامت با لفظ الساعه بیان شده که به معنای امری جاری و واقع شده می باشد و لذا نام دیگر قیامت در قرآن همانا واقع است و چون این توصیفی از قیامت در همه کتب آسمانی فقط مختص قرآن است. پس قیامت علموت که توسط حسن صباح اعلام گردید صرفاً نوعی استنباط فلسفی یا تعویل قرآنی خاص حسن صباح نیست، بلکه طرح اساسی ترین ویژگی اسلام است. اسلام به عنوان دین آخر الزمان و عرصه قیامت 50,000 ساله که در قرآن مذکور است. در حقیقت دین اسلام سرآغاز این قیامت است که به قول پیامبر اکرم صلی الله
پرچمدار و برپا کننده قیامت هم علی علیه السلام است و مقام امامت. توصیف قیامت در قرآن به طور کلی عبارت است از عرصه آشکار شدن نهانها از بطن طبیعت و نفس بشری و نیز آخرین مجال توبه ابنای بشری. تعریف دیگری که در قرآن درباره قیامت ذکر شده عبارت است از تنها شدگی نفوس افراد و قلمرو جبری تفرید و تجرید نفس است که دیگر هیچ کس را یارای مخفی ساختن خود و پناه بردن به دیگران نیست و کسی هم قادر به یاری دادن به عزیزترین کسان خود نیست. پس عرصه عریانی نفس و نیات و امیال و غرایز است و لذا عرصه امکان اشد توبه است و در غیر این صورت دوزخ ابدی واجب می آید. این وصفهای قرآنی درباره قیامت نفس بشر می باشد که همه نشانه هایش را لااقل امروزه به وضوح شاهدیم که سیری فزاینده دارد. آشکار شدن دوزخ نیز از نشانه های قیامت آمده که در قرآن ذکرش رفته است که دوزخ آشکار شد. پس بدین معناست که قیامت آغاز شده است و بشریت به سوی تنهایی فزاینده و عریانی فزاینده نفس خود به پیش می رود که این تنهایی در معرفت امامیه بیش از هر کسی شامل حال امام است، تا آن حد که امام اسوه تنها ترین انسان هاست و این همان معنای غیبت اوست که معلول کفر و جهل مردمان درباره حق امام است. حسن صباح مدتی پس از استقرارش در علموت قیامت را اعلام نمود و خود بر پایش ساخت و به راستی بهشت و دوزخ واقعی را پدید آورد. آنان که در قلعه های تحت رهبری حسن و حوالی تحت پوشش این قلعه ها بودند در واقع در بهشت میزیستند و مابقی در دوزخ بودند. بهشت هایی که مورخین و سیاحان به اسماعیلیه صباحی نسبت می دهند که افسانه ها پدید آورده است، به هر حال به کلی هم به دور از واقعیت نمی تواند باشد. همانطور که اکثریت مردمان و حکام سلاجقه و بنی عباس و مزدوران و حامیان مستقیم و غیر مستقیم این حکام علنا در انواع عذابها و ناامنیهای بی سابقه میزیستند، همانطور که در فصول قبل شرحش گذشت. مهلت‌های توبه‌ای که حسن صباح به بسیاری از سران اقوام و حکومت‌ها میداد در واقع توبه قلمروی قیامت بود. به هر حال صورت دنیوی بهشت و جهنم در آن دوران کاملا قابل تصور و محسوس است که صورت اخروی آن البته معضلی مربوط به پس از مرگ می باشد که برخی از اشکالش در قرآن کاملا مصور گردیده است. به نظر می رسد که در این چهارچوب مذکور معنای قیامت در صورت دنیوی و بشریش همانا انقلابات اجتماعی باشد که در هر دورانی به نوعی و تحت عنوانی و به رهبری افرادی گوناگون و یا القاب و اعتقاداتی متفاوت رخ می نماید و جامعه بشری را پالایش می کند. همانطور که مثلا چند قرن اخیر جهان مدرن نیز تماما مواجه با انواع انقلابات بوده است و می تواند به مثابه دوران دیگری از قیامتهای صغرا در بطن قلمرو کلی قیامت 50,000 ساله تلقی شود. به هر حال حسن صباح باعث و بانی قیامت ویژه دورانش بود و آثار و افکار و آرمانهای آن در طول تاریخ تحت عناوین جدیدتری تا به امروز ادامه یافته است که عصر ایدئولوژی های انقلابی نام گرفته است و به نظر ما تماما ذاتی صباحی دارد و حتی به لحاظ روش کار هم از همان شیوه های صباحی پیروی می کند، منتها ابزار و تکنولوژی هر عصر متفاوت است و شیوه های بروز قیامت ها و برپا کنندگان آن. و اما قیامت‌های دیگری که فرزندان بزرگ امید یعنی جانشین حسن صباح در علموت اعلام نمودند بیشتر به قیامت بازی شباهت دارد، همانطور که دعوی امامت آنان نیز بیشتر امام بازی بود که نهایتاً به افتضاح و فساد و رسوایی کشید و در بطن خودش پوسید و منقرض شد.
و بدون حمله مغول هم به خودی خود عمرش به سر آمده و واقعا قیامت علموتیان کذاب هم فرا رسیده بود که به دست هولاکو خان رخ نمود و واقع گردید. و در واقع کلن بایستی حمله مغول را به مثابه یک قیامت جهانی دانست که اکثر ملل و مذاهب جهان را در بر گرفت و تا قلب اروپا اثر گذاشت و می توان این واقعه جهانی را ادامه کامل شده پیشبینی حسن صباح در اعلام قیامتش تلقی نمود و در واقع می توان مغول‌ها را همچون خازنان و شکنجهگران دوزخ دانست که بر سر مردمان کافر و متکبر فرود آمدند و بساط بسیاری از حکومت‌های جهان را برای همیشه برچیدند، خاصه حکومت‌های منافق را که به نام دین مشغول هر فساد و جنایتی بودند، از جمله جانشینان ناخلف و تبهکار نهضت حسن صباح و نیز خلفای بنی عباسی و سلاجقه و باقی مانده خلافت فاطمی. این به راستی یک قیامت کامل برای یک دوره از تاریخ بود. 18. اسماعیلیه پس از حمله مغول. حمله مغول تاریخ جهان را دگرگون ساخت. قومی وحشی و لامذهب از مشرق زمین به راه افتاد و بخش اعظمی از مدنیت را آب و جارو کرد، منتها آبش همان خون مردمان بود و جارویش هم شمشیر مغولان. آنان که آب و جارو شدند البته اقوامی متمدن و با مذهب بودند، ولی در دین خدا فتنه ها کرده و همدیگر را به فساد و اسارت ها کشیده بودند و مستمراً با یکدیگر در ستیزه و عداوت بودند و این بدان دلیل بود که هر قومی خود را با خداتر از دیگران و بهتر و برتر می‌خواند. قبل از حمله مغول تقریباً همه اقوام متمدن روی زمین در جنگ با یکدیگر بودند. مسیحی و مسلمان، شیعه و سنی، عرب و عجم، ترک و فارس. در واقع مغولان کل بشریت را یک دست ساختند و بنای مدنیتی دیگر را ممکن نمودند. خداوند وحشی ترین اقوام بشری را بر کل اقوام متمدن مسلط ساخت، چرا که تمدن این اقوام به اصطلاح خداشناس چیزی جز فتنه و نیرنگ و ستم نبود. چنگیزخان مغول البته برخلاف تصویری که اکثر مورخین پدید آورده‌اند، مردی به غایت خردمند و جهانبین و بلکه عارف مشرب بود و تحت تعلیم و امر یک شمن چینی قرار داشت و به امر او حمله و رسالت جهانیش را آغاز کرد و بدین لحاظ بسیار به اسکندر مقدونی شباهت داشت که به امر استادش ارسطو کل جهان را به خاک و خون کشید و در واقع کل زمین را یک آب و جاروی حسابی نمود که زمینه پیدایش تمدن‌های نوینی گشت. اسکندر و چنگیز به فاصله حدود 1400 سال از یکدیگر گویی رسالتی واحد برای بشریت بودند. میتوان این دو تن را مأمور حجامت بشریت دانست. خون بشر به واسطه مرور زمان و ستمها و غرورش شدیداً به غلظت و ثقل و سیاهی گراییده بود و محتاج احیایی بزرگ و شفایی عظیم بود. اسکندر و چنگیز با تیغ‌های بیرحم خود از گرده بشریت خون گرفتند. وجدان بشریت هرگز نتوانسته این دو خونریز بزرگ را جداً محکوم و نفرین نماید، زیرا ظلم‌هایی که به دست این دو تن از روی زمین برافتاد آنقدر عظیم و منفور بود که این دو را میتوان حتی به مثابه ناجی تلقی کرد. همانطور که هنوز هم تاکنون اقوامی بر روی زمین وجود دارند که در انتظار دوباره ظهور چنگیز و اسکندر می باشند. همانطور که در روایات اسلامی هم سیمای ناجی و مهدی موعود خونین است و دارای هویتی شدیداً خونریز در جهان معرفی گردیده است. پیشگویی حسن صباح در ظهور مهدی و قیامت را فقط میتوان با پیدایش مغول‌ها تصدیق و تعیین نمود. از این مقدمه که بگذریم باید گفت که با حمله مغول هرچند که بسیاری از تمدن‌ها و اقوام و مذاهب و حکومت‌ها به کلی دگر شدند، ولی اسماعیلیه به کلی محو و نابود گردید.
جدای قتل عام‌هایی که هولاکو خان از اسماعیلیه نمود، مابقی آنان در تقیه ابدی فرو رفتند و تا قرنها حتی نامی از اسماعیلیه نبود و این نام یک بار دیگر فقط با ظهور آقاخان محلاتی از تقیه تاریخی سر برآورد، ولی فقط یک نام بود و بس، بی هیچ معنا و محتوای دینی و شیعی و عرفانی، و گویی بسیار پسندیده بود که همچنان در تقیه‌اش باقی می‌ماند تا لااقل یادگار تاریخیش باقی بماند. ولی به راستی آیا چه بلایی بر سر اسماعیلیه آمد؟ تاریخ نشان می‌دهد که عوام اسماعیلی به تدریج بر اثر تقیه و وحشت مغولان و حفظ بقای خود اندک اندک حتی نام خود را فراموش نمود و در میان اهل سنت و شیعه اثناعشری حل و جذب گردید و علمای اسماعیلی کباده تصوف در پوشیدند و آنان نیز در خانقاه‌ها و محافل صوفی اهل سنت و اثناعشری پنهان گشتند. ولی پس از حمله مغول یک واقعه جدیدی در جهان اسلام رخ داد و آن توسعه حیرت آور شیعه اثناعشری بود. این واقعه بدان معنا بود که گویی شیعه اسماعیلیه تبدیل به اثناعشریه شده بود. قبلا اشاره نمودیم که اثناعشریه به واسطه اعتقاد محکمش در غیبت طولانی امامش دچار صبر و رغبتی عظیم گردیده بود و بزرگترین داروی مخدر برای دوران خفقان و ستمهای بزرگ حکام شده بود و بدین طریق به خودش التیام میداد. و اینک اسماعیلیه نیز دچار شرایط مشابهی گشته و به راستی فلسفه انتظار و صبر و خموشی اثناعشریه را درک میکرد. اسماعیلیه و اثناعشریه دو روی سکه امامیه بود، صورت انقلابی و انفعالی. هر جا که امامیه امکان ظهور و بروز می‌یافت نامش اسماعیلیه بود و هرگاه که سرکوب می‌شد و امکان هیچ تحرک و نمودی نمی‌یافت به نام اثناعشریه تغییر هویت می‌داد. و این راز عظیمی در ذات امامیه تاریخی است که باید درک شود که تاکنون نشده است. اسماعیلیه و اثناعشریه به مثابه دو نام مستعار امامیه بوده است، دو مصلحت و سلاح برای ادامه بقا. و اینک نوبت رو شدن هویت اثناعشریه امامیه بود که عوامش را به سوی توبه و انابه و تضرع و نوحه و دعا و ورد و سینه زنی و تقدیرهای عبادی می کشاند و عالمش را به سوی باطن و دل و سیر و سلوک انفس. ولی عرفای امامیه حتی در قلمرو استقراق روحانی خود نیز در سودای حکومت امام بودند و لذا همه بزرگان تصوف شیعی دارای القابی هستند که جملگی به شاه ختم می شود: شاه نعمت الله ولی، صفی علی شاه، نور علی شاه، مشتاق علی شاه، سلطان علی شاه. این شاهان عوالم ملکوت همواره نیم نگاهی به شرایط سیاسی بیرون نیز داشتند و لذا بسیاری از آنان دست به قیامه‌هایی ابتدایی و امتحانی نیز زدند که اکثرا سرکوب و متواری گشتند. آقاخانهای محلاتی نیز از این جمله‌اند. قابل ذکر است که یکی از دلایل بسیار مهم توسعه و علنی شدن شیعه اثناعشریه پس از حمله مغول وجود وزیر نابغه و حیرت آوری چون خواجه نصیرالدین طوسی در کنار هولاکو خان بود که شدیداً او را تحت تأثیر قرار داشت و هولاکو خان هم ارادتی وافر بروز میداد و جداً از نظریات خواجه پیروی مینمود. و خواجه که سالها در علموت زیسته بود با زیرکی غیرقابل توصیفی توانسته بود که به ناگاه وزیر اعظم مغولان شود، در حالی که همه اسماعیلیان و برخی از علمایش قتل عام شدند و هیچ معلوم نیست که به راستی خواجه نصیر با چه ترفندی نجات یافت و بلکه در رأس قدرت تصمیم گیری مغولان قرار گرفت. این واقعه را نهایتاً فقط میتوان یک اراده و معجزه الهی تلقی نمود. خواجه‌ای که یک نابغه و نویسنده توانا در علموت بود و ظاهراً یک عالم اسماعیلی می نمود، به ناگاه اثناعشریه از آب درآمد و دل از هولاکو خان برد
و راز این دلبری به راستی هنوز معلوم نگشته است و از اسرار تاریخ ایران و تشیع است. به هر حال اندیشه و آثار خواجه نصیر چه در علمود و چه بعد از آن به وضوح نشان می دهد که تا چه حدی حکمت و آیین و ایمان اسماعیلی و اثناعشری امری واحد بوده است. بسیاری از مورخین ادعا کردند که خواجه نصیر در هنگام اقامت طولانیش در علموت نیز علنا خود را اثناعشری می‌خوانده است و هیچ مشکلی با علموتیان نداشته است. به هر حال خواجه نصیر به وزارت اعظمی رسید و مغولان را در سرزمین ایران و بلاد اسلامی رهبری نمود و توسعه بخشید و رسالت آنان را تحت اراده شیعی خود درآورد و به سرعت مبدل به یک اثناعشریه به غایت متعصب و خطرناک شد. به هر حال طبق روایات تاریخی اگر خواجه نصیر به وزارت مغول نمی رسید شاید هیچ شیعه‌ای زنده نمی ماند. هرچند که این ادعا نیز جای بسیار تردید دارد، چرا که خواجه نصیرالدین طوسی از اهل سنت دفاع بیشتری می نمود تا شیعیان. گویی او از افراط هولناک علموتیان بعد از حسن صباح که موجب تباهی‌ها و انحطاط شد بیزار گشته و علمای سنی مذهب را علی الحساب معقولتر و معتدلتر می‌یافت. به هر حال خواجه نصیر و حسن صباح دو تن از پیچیده ترین شخصیت‌های تاریخ اسلام و تشیع می باشند و تا به امروز اسرار زندگی و اعتقادشان در پرده ابهام و افسانه باقی مانده است. خواجه نصیر و حسن به همان شدت که اسماعیلیه می نمایند اثناعشریه هستند. خواجه نصیر قرن هاست که از مراجع درجه اول علمای اثناعشریه محسوب می شود و به همان شدت بزرگترین مفسر اسماعیلی محسوب می گردد و این تناقض عظیم فقط با توجه به یگانگی ذاتی این دو مذهب امامیه قابل فهم و حل است. راز موجودیت و معنا و هویت اجتماعی امامیه پس از مغول بدون فهم فلسفه زندگی و آثار خواجه نصیرالدین طوسی ممکن نیست. خواجه نصیر به راستی در صف یکی از 5 فیلسوف و متفکر بزرگ جهان و کل تاریخ اسلام است و نابغه‌ای غیر قابل تکرار تلقی شده است و برخی مقام او را از بوعلی نیز برتر و حتی در عرفان برتر از ابن عربی دانستند و شخصیت او را بسیار جامع و تمام عیار یافتند که در کلیه علوم و معارف اسلامی دارای شاهکارهایی بدیع می باشد و علاوه بر این در سیاست نیز اعجوبه‌ای به غایت پیچیده تلقی می گردد و لذا درباره وی و اعمال و افکارش قضاوت‌هایی بسیار متضاد حتی در شیعیان پدید آمده است. برخی او را بزرگترین خادم و بلکه ناجی شیعیان دانسته و برخی هم او را بزرگترین خائن به شیعه و خاص اسماعیلیه قلمداد کردند. این مسئله اصولاً از ویژگی‌های اکثر علمای امامیه و خاص اسماعیلیه است که حتی محققین دیالکتیک شناس اروپایی را نیز حیران می‌سازد. همانطور که تاریخ گواه است، پس از حمله مغول به ناگاه اوجگیری حیرت آور تصوف را شاهدیم و نیز ظهور عارفان بزرگ و بدیعی را که قبلاً سابقه نداشته است. اکثر قریب به اتفاق عارفان بزرگ اسلام در این دوره خاص پدید آمدند. تا آنجا که قرون 6 و 7 و 8 هجری را بایستی دوره شکوفایی عرفان اسلامی دانست. این عارفان از حمام خون مغول سر برآوردند و مذهب باطنیه را به تمام و کمال تبیین و تدوین نمودند. به همین دلیل اسماعیلیان تقریبا همه این عارفان را از کیش خود و برخاسته از فلسفه باطنیه می دانند تا آنجا که حتی بی هیچ سندیت تاریخی شمس تبریزی پیر مولای رومی را یکی از امامان خود می خوانند. به نظر می رسد که حمله مغول اسماعیلیه را به راستی و به تمام و کمال باطنی ساخت و در تصوف غرق نمود تا آنجا که حتی نام مذهب خود را از یاد بردند.
هر محقق بی‌نظری با مطالعه در آثار و اقوال و باورهای همه فرقه های صوفیه به وضوح رد پای نخستین معارف اسماعیلی را در قرون اولیه اسلامی درک می کند. پیرپرستی صوفیه دقیقاً همان امام پرستی اسماعیلی است و تفاسیر مربوط به مقام پیر همچون خدای پنهان در بشر و یا به قول هندو تجسد خدا تماماً تعابیر اسماعیلیه آغازین است. الفبای تصوف اسلامی بدون معارف اولیه‌ای که داعیان اسماعیلی اشاعه دادند مطلقاً قابل درک نمی باشد. این معارف همان باورهای قالیه کسانی چون سلمان فارسی و عمار و ابوالخطاب و عبدالله میمون است که داعیان اسماعیلی در سراسر جهان اشاعه دادند و آن را مبدل به باوری عمومی ساختند و مذهب نمودند. حق و عظمت ظهور ناجی آخرالزمان در همه مذاهب جهان فقط بر اساس باورهای موسوم به قالیه شیعه قابل درک می باشد و فقط در عرفان اسماعیلی است که وجود ناجی همچون یک علم عالی و به عنوان برترین علوم و فلسفه ها تبیین و تدوین گردیده که مشابه آن در هیچ مذهب دیگری وجود ندارد. در هیچ مذهبی مقام انسان در جهان تا این حد تعالی نیافته است و این از افتخارات حکمت امامیه می باشد که بین دو شعبه اسماعیلی و اثناعشری دست به دست گشته است. 19. فرقه های صوفیه و اسماعیلیه. تصوف اسلامی با ظهور اسلام آغاز شد و صوفی کامل پس از پیامبر اکرم علی علیه السلام بود، ولی معنا و حق تصوف در وجود محمد صلی الله و علی علیه السلام به واسطه رسالت و امامت امری به غایت پیچیده می آید. ولی در وجود کسی چون سلمان فارسی گویاتر است و لذا می توان او را اولین صوفی جهان اسلام تلقی نمود، همانطور که همه فرقه های تصوف اسلامی بر این امر اشتراک نظر دارند ولی در تعبیر این امر دچار اختلاف می باشند. تصوف اسلامی همواره واقعی برخاسته از وجود امام و در رابطه با امام و حق امامت بوده است که رابطه ای تنگاتنگ با مسئله معرفت نفس دارد که از جانب پیامبر اسلام و علی علیه السلام شدیداً تأکید شده است و سخنان فراوانی از این بابت به آنها منسوب می باشد که این مسئله نیز فقط در رابطه با امام ممکن شده است و این وجه تمایز تصوف اسلامی با تصوف سایر مذاهب می باشد. هرچند که در عرفان هندوچین نیز این امر بدون وجود داشتن کسی به نام گورو یعنی پیر که مقامی مشابه امام را دارا می باشد ممکن نمی آید. ولذا عارفان اسلامی سرزمین هند را بهترین مأمن و مهد تبلیغ خود می یافتند و به همین علت مهاجرت عرفای اسلامی در دوران خفقانهای عقیدتی به سرزمین هند امری بس سابقه دار است و این مهاجرت ها در عصر خفقان عباسی و سلجوقی و مغولی و ما بعد از آن نیز همواره کمابیش در جریان بوده است و لذا تصوف اسلامی و هندو همواره دارای مبادلاتی در اعتقاد و سنت ها بودند. فرقه های خاکسار و نعمت اللهی دارای نشانه هایی واضح از تصوف هندی هستند، چرا که بسیاری از اقطاب این فرقه های صوفیه در شمال هندوستان زیستند. این اثر را در تصوف اسماعیلیه بعد از مغول نیز شاهدیم، تا آنجا که حتی امامان معاصر اسماعیلیه با اینکه در اروپا زندگی می کنند ولی هنوز از لباس و آداب و الفاظ هندی برخوردارند، تا آن حد که هندوگری این امامان بر اسلامیت آنان مسلط است و بیشترین پیروان خود را در پاکستان و هندوستان دارا هستند. اثر هندوئیسم در اسماعیلیه قرون اخیر بسیار شدید بوده است، تا آنجا که به نظر می رسد اسماعیلیه معاصر یک فرقه هندو باشد و چون این استحاله‌ای در هیچ یک از فرقه های صوفیه اسلامی مشاهده نشده است
تا بدان حد که امروزه از اسلامیگری و صوفیگری این فرقه هیچ نشانی باقی نیست جز برخی آداب نمادین و بی محتوا. و حتی امام حاضر اسماعیلیه به زبان انگلیسی فتوا می دهد. فرقه های صوفیه به صورت یک جریان اجتماعی و آیین شده همچون مذاهب رسمی در جهان اسلام فقط پس از حمله مغول به تدریج رخ نمود که یکی از مهمترین این فرقه ها نعمت اللهی می باشد که شاه نعمت الله ولی بانی آن در کرمان بوده است که تقریبا همه تمایلات صوفیانه در جهان اسلام را اعم از سنی و اسماعیلیه و اثناعشری در بر گرفت. خود بانی این سلسله صوفیه دورانی یک عارف و فقیه اهل سنت محسوب می شد و شاید در تقیه بوده است که به تدریج اعتقادش را بارز ساخته است. تعداد قابل توجهی از داعیان و علمای اسماعیلیه و از جمله مدعیان امامت اسماعیلی و اجداد آقاخان محلاتی در این سلسله مشغول فعالیت بودند و از جمله مشایخ این سلسله محسوب می شدند. این سلسله به تدریج در طول تاریخ به چندین فرقه دیگر به نامهای نوربخش و سلطان علی شاهی و صفی علی شاهی و آقاخانی تقسیم شد که شعبه آقاخانی به تدریج در دربارهای صفوی و زندیه و قاجار به سودای سلطنت برآمد و با این شاهان درگیر شد و به جنگ‌های مسلحانه نیز پرداخت، ولی شکست خورد و راهی هندوستان شد و در همان سرزمین رحل اقامت گسترد و مشایخ آن دعوی امامت آشکار کردند که امامتی سلطنتی بود. آقاخان محلاتی توانست خود را امام حاضر اسماعیلیان سازد و پیروانی در هندوستان فراهم آورد و بر حسب ظاهر خود را ادامه امامان اسماعیلیه علموت معرفی نمود و شکست خود در ایران را با نزدیکی با کمپانی هند شرقی و استعمار بریتانیا در هندوستان جبران کرد و از این طریق توانست به ثروت کلانی دست یابد و یکی از شرکای بزرگ تجارت هند شرقی شود. وی در همه جا علناً به دفاع از بریتانیا در جهان اسلام برخاست و مسلمین را به حمایت از بریتانیا در مقابل نهضت‌های ضد استعماری فراخواند و در مرحله‌ای علناً روی در روی نهضت ضد استعماری مردم هند به رهبری گاندی قرار گرفت و با پیروزی این نهضت مجبور به ترک هندوستان و اقامت در اروپا شد و تا به امروز این مدعیان امامت مقیم اروپا می باشند و از مسلمانی و اسماعیلیه گری و عرفان امامیه کمترین نشانی نیز ندارند. این همان شعبه از اسماعیلیه سلطنتگرا بود که به تدریج چون پوسته‌ای از کالبد معرفت امامیه جدا شد و حتی هویت عام اسلامیش را نیز از دست داد. ولی این بدان معنا نبود که عرفان اسلامی اسماعیلیه نابود شده باشد، بلکه این عرفان که از همان آغاز دارای هویتی باطنی بود پس از حسن صباح به راستی تماماً باطنی و بینام و نشان شد و در کالبد کلی عرفان اسلامی حل گردید و معارفش در همه فرقه های صوفیه به صورت الفبای تصوف حضور دارد بی آنکه نام و آدرسی داشته باشد. در حقیقت اسماعیلیه به لحاظ اسم و مسمی باطنی گردید. امروز اگر کسی بخواهد اصول و الفبای معارف صوفیه را ردیابی کند و رگ و ریشه های تاریخیش را بیابد به اسماعیلیان اولیه می رسد که اکثرا عارفانی گمنام و در تقیه بودند. فقط پس از انقراض بنی عباس بود که عارفان اسلامی توانستند آشکار شوند. یکی از اصول نخستین عرفان اسماعیلی که ویژگی منحصر به فرد خود اوست معنای افسانه‌ای و بس پیچیده امام مستودع می باشد که به موازات حقیقت امامت معنا می شود و به لحاظی جایگزین امام زمان است که در معارف اسماعیلی امام مستقر نامیده می شود.
دو واژه مستودع و مستقر در یکی از آیات قرآن است که در تعبیل اسماعیلی مترادف امام ناطق و امام صامت یا غایب است. در سخنی از امام صادق نیز منقول است که در هر عصر در آن واحد دو امام حضور دارد که یکی غایب و صامت است و دیگری حاضر و ناطق. اولی همان امام مستقر است و دومی هم امام مستودع می باشد. واژه مستودع که به معنای به ودیع نهاده شده است چنان تداعی می شود که این دو امام به مثابه ظاهر و باطن همدیگر و خلیفه یکدیگرند و به لحاظی امام مستودع آیینه آشکار جمال امام مستقر یا غایب می باشد. در معنای یگانه این دو امام بهتر میتوان یگانگی شیعه اسماعیلی و اثناعشری را درک نمود. معنای امام مستودع در تصوف اسلامی عیناً همان پیر طریقت و مرشد روحانی است که به قطب یا نقیب هم موسوم است و خلأ ما حصل از غیبت امام زمان را برای شیعیان مخلص جبران می کند و این شیعیان در حکم مریدان امام زمان هستند که بایستی در اطاعت محض این امام مستودع باشند و این راز رابطه مراد و مرید در تصوف اسلامی و حکمت علوی در تشیع است که تماما یک وراثت اسماعیلی می باشد و گوهره اصلی تمام فرقه های صوفیه اعم از سنی و شیعه گردیده است و گویی که باطن نهان این فرقه همان اسماعیلیه است و هنوز هم بسیاری از اصطلاحات موجود در گویش این فرقه ها تماما از آثار نخستین عارفان و داعیان اسماعیلی به عاریت گرفته شده است و آگاه و ناخودآگاه به کار می رود و بخشی از ادبیات کتبی و شفاهی اهل تصوف است و آثار کلاسیک عرفان و تصوف اسلامی به طور آگاه و ناآگاه بدون استفاده از این اصطلاحات صوفیانه اسماعیلی غیر قابل نگارش بوده است، مثل آثار ابن عربی، شهاب الدین سهروردی، بوعلی سینا، خواجه نصیر طوسی، غزالی، شیخ شبستری، مولای رومی، عطار نیشابوری، جامی، شاه نعمت الله ولی، صفی علی شاه و ملا صدرا و بسیاری دیگر. فرقه شیخیه که در عصر قاجار پدید آمد و یکی از ارکان فکری نهضت مشروطه گردید عملاً جلوه‌ای از مذهب اسماعیلیه بود. شیخ احمد احصایی و مکتب او که سید علی محمد باب را پرورش داد تماماً ذات اسماعیلیه‌ای دارد و می‌دانیم که نهضت سرکوب شده باب فقط در مشروطه بود که به بار نشست و انگلیسی ها اندیشه های انقلابی آن را در بهاییگری مسخ و تباه ساختند. آنچه که در قرن ما روشنفکری اسلامی نامیده می شود و برخاسته اندیشه کسانی چون سید جمال الدین اسدآبادی و میرزا آقاخان کرمانی و میرزا کوچکخان جنگلی و مهندس بازرگان و سید محمود طالقانی و شریعتی ها می باشد که به مثابه رجعت مدرنی از عرفان اسماعیلی است که عرفان انقلابی می باشد و انقلاب عرفانی. این همان رجعت قرامته و حسن صباح است که تداوم افراطی پیروانشان را در گروه های چریکی شاهد بوده ایم.